اسلام در یه مواردی به کلی جنسیت رو نادیده میگیره. بحث زن و مرد نیست، مسئله کرامت انسان. لقد کرمنا بنی آدم، اینجا مسئله جنسیت مطرح نیست. ارزش‌های انسانی در زن و مرد یکسان. نسبت ارزشی او با جنس مرد، اینجا مطلقاً جنسیت مطرح نیست. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف ینهون عن المنکر و آخر. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات تا آخر آیه سوره احزاب. همه اینها پیش خدای متعال در مراتب عروج معنوی یکسانند. نه این بر او ترجیح داره نه اون بر این ترجیح داره، هر دو با استعداد مشابه در این راه قرار داده شدن. بستگی داره به همتشون. زنهایی هستن که هیچ مردی به پای اونها نمیرسه.